نترس از این که فردا چی می شود و چه اتفاقی به سر تو می افتد. خداوندی که امروز از تو محافظت می کند، فردا و روزهای دیگر هم از تو محافظت خواهد کرد. خداوند در رنج و سختی پشتیبان توست و به تو نیرو می دهد تا از سختی ها عبور کنی. زمانی که نمی توانی سختی ها را تحمل کنی، خداوند تو را در آغوشش حفظ خواهد کرد. زندگی پر از گره هایی است که تو آن را نبسته ای، اما باید تمام آنها را تنهایی باز کنی. ولی اگر به خدا توکل کنی، او گره ها را یکی یکی برایت باز میکند. سلام علیکم دوستان عزیز و هواداران شبکه کاروان عمر. امیدوارم که همه شما خوب هستید و بر کلگی سلامتی خواهان هستم. شاید این خبر را شنیده هر یکی شما ترسیدید، یا اینکه لرزه در دل شما یا اینکه شبهه در دل شما پیدا شد و فکر کردید که اینترنت بر همیشه محکم می شود. ولی این خیر نیست. بینید که ما انسان ها چنین هستیم. وقتی گویند که دنیا به آخر می رسد، هیچ کس پروایی ندارد. ولی گوییم که اینترنت را محکم می کنند، همه و تشویش می افتند. زیرا اینترنت چیزی شد که ما را از خرد تا بزرگمان را به خود جلب کرد، به خود رام کرد. ما نمی توانیم سر از تلفن براریم. ما نمی توانیم که سر از تلویزور برداریم. ما نمی توانیم که تلفن را حداقل 10 ساعت از بر خود دور سازیم. ولی همیشه در سر ما هست، همیشه در فکر و خیال ما هست و کمی لحظه در اون کار باشیم، حداقل 5 دقیقه که بیکار شدیم، باور کنید تلفن را میگیریم و زود کاف تو کاف میکنیم. تلفن را میگیریم و زود از پای دیگر کار ها میشویم، از پای پیامک ها میشویم. تلفن چی شد؟ تلفن یک بلا شد. اینترنت یک بلا شد. بینید که ما به همه همین کارهایمان که را مقصر کرده استادیم. البته تلفن و اینترنت را. چرا ما خودمان را مقصر حس نمی کنیم؟ چرا ما خودمان را نمیگیم که مقصر ما هستیم؟ ولی صد افسوس که باز همان تلفن گناهکار است. نه دوستی من، تلفن گناهکار نیست. به همه این تو خودت گناهکار هستی. زیرا تو همه اختیار در دست خودت است. تو میتوانی تلفنت را حداقل طول 10 ساعت از بر خود دور سازی. تو میتوانی که به همان تلویزیون نظر نکنی. تو میتوانی که به پیامک ها جواب ندهی. ولی تو عادت کرده ای. تو کسلی تلفن شده ای. تو به تلفن رام شده ای. نمیتوانی که به تلفن یک لحظه زندگی کنی. دوستم، اینها همه گذرنده هستند. بینید که شب هم رسید، فردا روز می شود، صبح می شود. اما در این کوتاهی روز چیکار کردیم؟ هیچ چیز. همیشه با دوستان پیامک کردیم، در گروه های اجتماعی صحبت کردیم. ولی باره تلفن را گذاشته کلام الله را باز کرده نخواندیم. برای چی؟ برای آنی که برای تلفن وقت داریم، اما برای کتاب ها باشد نه. فراموش نکنید که فردا این تلفن برای شما هیچ کمکی نمی کند. فردا این تلفن برای شما کمک نمی کند و شما را به یگان راه درست نمی برد. تلفن فایده های زیاد دارد. فایده هایش همین است که بر ما خبر خوش و خبری که در عائله ما و شما می شود بر ما می رسانند. ولی اگر خبر ناخوش را شنویم، بینید که یک جا آتش می گیرد، زود تلفن،
یک کس میمیرد زود تلفن، یک کس اوریا میکند زود تلفن. برای این همه زود تلفن. از تلفن خود را دور سازید و به تلفن